چنانچه واجه جاوید بلوچی ها که یک متن تیاری کتگو ادا لوتی میوسط بانتی. سلام و درود درابار روزگه وجداروک و چاروک و آووکان اطاعت که بار دوستان اعدام و گلوله بستن شهروندان بلوچ توسط رژیم جمهوری اسلامی ایران از اول سال میلادی 2020 تا کنون 253 شهروند بلوچ در اثر اعدام و انگام سوگواری و شلیک گلوله مستقیم نیروهای رژیم جمهوری اسلامی ایران جان خود را از دست دادند. طبق آمار اعلام شده سازمان‌های حقوق بشر ملل از اول سال میلادی 22 تا کنون موقع انتشار این آمار توسط سازمان‌های حقوق بشر ملل متحد می باشد. تا کنون 253 شهروند بلوچ جان باخته‌اند. بدین صورت که تعداد 103 شهروند بلوچ در زندان‌های مختلف رژیم جمهوری اسلامی ایران اعدام شده‌اند و تعداد 87 شهروند بلوچستان به دنبال کار سوختگری در تیراندازی مستقیم نیروهای رژیم جمهوری اسلامی ایران در حوادث رانندگی و آتش گرفتن واژگون شدن خودروهایشان به دنبال شلیک گلوله‌های مأمورین رژیم جان باخته‌اند و تعداد 67 شهروند دیگر بلوچ در اثر تیراندازی مستقیم نیروهای رژیم جمهوری اسلامی ایران جانشان را از دست دادند. این جنایت و نسل‌کشی از تاریخ اعلام آمار توسط سازمان‌های حقوق بشر متحد میباشد و بعد از آن نیز رژیم جمهوری اسلامی ایران به نسل‌کشی شهروندان بلوچستان ادامه داده است، به نحوی که هر روز از شبکه‌ها و نهادهای خبری خارجی اجتماعی مختلف خبر واثق میرسانند که مأمورین نظام رژیم جمهوری اسلامی ایران و مسئولین این رژیم به نسل‌کشی ملت بلوچستان ادامه داده‌اند و هیچ گونه ابعادی از خود جنایات خود ندارند. بی توجهی مسئولین و نبود فرصت‌ها در بلوچستان سبب شده تا سوختگری تنها راه درآمد و امرار معاش شهروندان بلوچستان تبدیل شود. رژیم جمهوری اسلامی ایران که به دنبال نسل‌کشی ملت بلوچ است، بدین طریق به سوختگران شهروند بلوچ حمله می‌نماید و با شلیک گلوله به این شهروندان بلوچ و جنایات خود ادامه می‌دهد. سوختگری دنبال شلیک گلوله‌های مأمورین ماشین‌های واژگون شده خود زنده در آتش می‌سوزند. از آغاز سال جاری میلادی بر طبق اعلامیه‌های حقوق بشری خارجی 346 نفر در جمهوری اسلامی ایران اعدام شده‌اند که 30% از کل این اعدامیه‌ها شهروندان بلوچستان بودند. با وجود مخالفت و اعتراضات ملت بلوچ باز هم روزانه شاهد قتل، کشتار، اعدام و جوانان بیپناه بلوچستان هستیم. دلیل این کشتار ظالمانه چیست؟ رژیم جمهوری اسلامی ایران به دنبال فرصت روحی ملت بلوچ و این به دنبال کاهش جمعیتی بلوچستان می باشد تا زمینه ای را برای انتقال ده‌ها میلیون غیر بومی از مناطق مختلف ایران به سرزمین بلوچستان را فراهم کند. رژیم جمهوری اسلامی ایران با تاراج بردن و مصادره منابع طبیعی بلوچستان تخریب حذف فرهنگ یک ملت و حذف فرهنگ گام برمی‌دارد. این اعمال فوق نمونه بارز نسل‌کشی ملت بلوچستان میباشد که توسط رژیم جمهوری اسلامی ایران صورت میگیرد. ملت بلوچ باید بیدار باشند. تنها راه نجات ملت بلوچ مبارزه برای حاکمیت ملی بلوچستان است. رژیم جمهوری اسلامی ایران ملت بلوچ را در منگنه و تنگنای قرار داده به عناوین مختلف نسل‌کشی در بلوچستان را تداوم بخشیده است. هر یک از مسئولین رژیم جمهوری اسلامی ایران به نحوی دستهایشان به خون جوانان ملت بلوچستان آغشته است. چنین اعمالی به طور واضح و عینی دشمنی با ملت بلوچ را نشان می‌دهد. همه دست به دست هم دهیم با مهر بلوچستانمان را کنیم آباد. باز مهربانی منتات و جاوید بلوچی که دعوتی مطلبی واد مال دستبند